سال دیگه شنونده مرگ نزدیک، همه آدمای دورم یادم درگیر. امسالم میگذره با تنهاییم، امسالم گذشت بدون هیچ تبریک. هر کیم میاد بدیو میخونه از شهرم، نفهمیدم که زندگی کی اومد کی رفت. مهم نیست نظر بقیه چیه، ترجیح میدم این حرفو بمونه تو درم. ترجیح میدم امسالم بی خیال بشم، بذارم هر چی پیش میاد فقط بگذره و بره. اندازه یه سال از روگام عقب افتادم، حتی واسه ادامه دیگه ندارم حوصله. من همونی بودم که یه دنیا رو زد ولی با هیچکی نجنگید، کسی که شبا رو با گریه خوابید ولی هیچکی نفهمید. انتظار داری چی از این مخمسه درات؟ دنبال چی میگردی تو دل شبا؟ خیلی دیر رسیدی، همه چیمو باختم. جو این همه باختی که دادم تو چی داری برام؟ ها چی داری جز خودت که بکارم نمیاد؟ چیکار میتونی کنی جز این که کنارم باشی؟ باز ببخشید نمیتونم امید بهت بدم، دیگه نمیتونم مثل قدیم بشم انگار، دیگه نمیتونم مثل قدیم بشم هیچ وقت. دیگه مهم نیست برام کیا پیشم نیستن، یک سال گذشت من نداشتم هیچ پیشرفت. اینا تقصیر من نبود، آخه باختم خودمو، بعدم باختم وقتی بعد از تو نیفتاد هیچ نگاهی به چشم. باختم خودمو، بعدم باختم وقتی 20 سالم شد و نشد به جایی برسم. سلام رضا جان، حالت چطوره؟ مبارک شد 100 سالگی. رضا جان چطوری؟ تولد مبارک که آرزوات پیشنگ داشتی. امیدوارم که قلبت مثل رویت قوی شه. رضا فشگه رضا جون تولد مبارک. تولد مبارک چطوری که؟ رضا تولدت مبارک. رضا چطوری داشتم؟ انشالله همیشه تنت سالم. داداش با نگفتی به ما تولدته، من تازه دیدم. رضا جون تولدت مبارک هنرمند. کمزای خدا پای تک تک آرزوات عزیزم. میبینی حالمو، میبینی چیکار کردی بام، میبینی چقدر شکستم، میبینی چقدر سخت راه، میبینی چه بوی سیگاری میدم، میدونی چه روزایی دیدم، میبینی هرچی سنگ مال پای لنگ دارم کل سال پشت همه بگاهی میرم. خیلی سنگ موتوانه با تو پریدن، سرم پایین بود جلو رامو ندیدم. باورم نمیشه که امسال با تو غریبم، من که زودتر از ولنتاین واسط کادو خریدم. تمام این سالا هم که هیچکی نفهمید کی رفت پچمون و کی حمالی کردیم، کی لنگ پول بودیم و کی عاشق شدیم، کی بزرگ شدیم، کی بچگی کردیم. دیگه مهم نیست برام که ته چی میشه، هرچی هست دیگه بدتر از این نیست. تولدم با روزای دیگه فرقی نداره، 20 سال گذشت نرسید دستم به هیچی. تو اول جوونی رسیدم ته خط، بیخوابی میاد سراغم از سر شب. فهمیدم به نفعمه که بذارم و برم، فهمیدم حال همه بهتره بعد من. رضا دیار 14/03 انیورسری آقا مجید قدشون.